درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. دکتر نوذری در تایوان هستن و از اونجایی که خب خیلی صحبت شده در این چند روز گذشته، در این چند هفته گذشته راجع به تایوان و اینکه قرار این کارخونه هایی که اون چیپس های کوچیک کامپیوتری رو درست میکردن قرار کارخونه هاشو برن به آمریکا، چون همش در تایوان تولید میشد. تکنولوژی بوده که از آمریکا البته رفته بوده اونجا، اونجوری که من میدونم. حالا از دکتر نوذری میپرسیم ببینیم مثلا ماجرا چی هست و اونجا در تایوان چی میگن راجع به ریاست جمهوری دونالد ترامپ و اتفاقاتی که داره در دنیا میفته. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما. چقدر خوشحال هستم که از اینجا در خدمت شما و بینندگان شما هستم. سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتیم برای ما با این هم مشغله‌ای که اونجا داریم. میدونم سرتون خیلی شلوغ هست اونجا. چه خبر هست دکتر جان اونجا راجع به این موضوع سمی‌کانداکتور گفتین یا اینکه این چیپس های کامپیوتری که درست میکنه که مغز سیستم های کامپیوتری هست و اینها بیشتر در تایوان درست میشه، راجع به این چی میگن؟ راجع به اینکه ترامپ اومده و اونم قرارداد بستن قراره بیان کارخونه بزنن در آمریکا و اینا رو، این تولید این آی سی ها رو بیارن به آمریکا، چی میگن اونجا در تایوان چی میگن؟ ببینید، سمی‌کانداکتور برای تایوان همه چیز هست. امنیت تایوان، درآمد تایوان، امروز تایوان، آینده تایوان سمی‌کانداکتور هست و سالیان سال هست که کسی حتی به اونها نزدیک هم نمیشه در پیشرفتی که در این زمینه داشتند و بالای 55% از تمام سمی‌کانداکتورهای دنیا رو تایوانی ها تهیه میکنن با یک کیفیتی که واقعا حیرت آور هست، بی همتاست، در دنیا بی همتاست. خب فشار زیادی از طرف ترامپ رئیس جمهور امریکاست روی تایوانی ها که این تکنولوژی رو منتقل کنن به آمریکا و تایوانی ها قبول کردند و این یک تنشی در تایوان ایجاد کرده، نگرانی در مردم تایوان ایجاد کرده. خب از اون طرف هم شما میدونید که تایوان یک جزیره است، 23 میلیون بیشتر جمعیت نداره، یک جزیره کوچک است و در سواحل جنوب شرقی چین میشه که قرار گرفته و فاصله زیادی تا چین نداره، در آسیای شرقی است و جمعیتش هم بالا نمیره. الان مدت هاست که جمعیت تایوان رو به پایین هست، زاد و ولد منفی است در کشور تایوان. بنابراین از اون سو شما ایالات متحده امریکا رو دارید که میخواد که این تکنولوژی به ایالات متحده امریکا بره و خب اگر به اونجا بره چه در دست تایوانی ها باقی میمونه. و از اون سو شما چینی ها رو دارید که مرتب اعلام میشه که رئیس جمهور چین شاید قصد این رو بکنه که به تایوان حمله کنه، به ویژه اگر شرایط چین، شرایط اقتصادی چین بدتر بشه و برای گیج کردن مردم، حواس پرت ایجاد کردن، یک حمله به تایوان بکنه. این هست دیگه. الان خبرها در تایوان واقعا همه راجع به این مسئله دارن صحبت میکنن، به ویژه که شرکت TSMC نام این شرکتی هست، این کمپانی هست که این سمی‌کانداکتورها رو میسازه. این شرکت قبول کرده، به درخواست ترامپ پاسخ مثبت داده و قرار هست که یک جورایی حالا یک چیزایی رو شروع کنن، پروژه هایی رو، به ویژه در آریزونا در ایالات متحده امریکا. و این TSMC هم یعنی تایوان، اسم میشه سمی‌کانداکتور و MC میشه مانیفکتچرینگ کامپانی، که از سالهای 1980 میانه‌های 1980 در تایوان فعالیت داشته و در طول این سالها به قدری پیشرفت کرده که به گردش هم نمیرسد. حالا دلیلش چی هست؟
دلیلش این هست که بسیاری از شرکت‌های بزرگ، برای نمونه اپل، اینها خود اونها این چیپس ها رو به اصطلاح طراحی میکنن، اما سازندگیش با تایوانی هاست و چون مخارجش بالاست، اوورهد بالایی داره به اصطلاح، بنابراین در طول سالها شرکت های متفاوت تصمیم گرفتن که طراحی رو خودشون انجام بدن، دیزاین، اما ساختش در تایوان صورت بگیره. بنابراین هیچ وقت به اصطلاح تصمیم نگرفتن که خود اونها در این سازندگی هم شرکت کنند. حالا یادتونم باشه که ساختن اینها احتیاج به میلیاردها دلار سرمایه گذاری داره و سالیان سال کارآموزی داره. میدونید یک جورایی برای اینکه برای بینندگان شما آسون ترش کنم، مثل قالیبافی هست در ایران که ممکنه یک کشوری بگه که خیلی خوب شما به ما نمیگید چطوری باسی قالی رو بافت، خودمون کپی میکنیم. خب دیدید که نشد. اینا واقعا یک همچین حالتی داره. یا مثل فرض کنید شرابسازی در فرانسه است که فکر میکنید خیلی خوب فوقش خودمون میسازیم، فردا آستین ها رو بالا میزنیم و خودمون شروع میکنیم به ساختن. نه، به این سادگی ها نیست. یعنی اگر فردا امریکایی ها برای نمونه یا فرانسوی ها یا آلمان ها تصمیم به این کار بگیرن، چندین سال عقب هستند تا این مراکز رو تهیه بکنن در یک مقیاس که واقعا حیرت آور هست. و بعد اون کارآموزی و بعد پتنت، یعنی گواهی نامه ثبت اختراعات. در طول این سالیان سال، 10 سال، 20 سال، 30 سال، TSMC گواهی نامه های زیادی رو به ثبت رسونده. بقیه هم کاری نداشتن چون کارشون تولید سمی‌کانداکتور نبوده، سفارش میدادن، اینها میساختن. بنابراین این گواهی نامه ها یک جورایی این شرکت رو حفظ میکنه. یعنی اگر کشور دیگری هم فوقش نظیر اون رو درست بکنن، میتونن اون رو به قول امریکایی ها سو کنند، یعنی اونها رو به دادگاه بکشونن. حالا یک مسئله دیگه هم مهم هست، شاید بد نباشه برای بینندگان شما بگم که در طول سالیان سال هم مشتری های تایوانی ها یک رابطه‌ای با اینها پیدا کردن، حاضر نیستند این رابطه رو از دست بدن. به ویژگی این رابطه روی اعتماد سوار شده. اعتماد. چرا گفتم اعتماد؟ چون زمانی که این سمی‌کانداکتورها طراحی میشن، این چیپس ها میتونه برای فرض کنید تلفن های همراه باشه، اما میتونه برای هوش مصنوعی باشه، AI به شدت نیازمند به اون هست. میتونه برای مصارف نظامی باشه، برای نمونه در موشک های میسایل گایدد، موشک های هدایت شونده، میتونه در زیردریایی ها باشه. بنابراین تایوانی ها در طول این همه سال یک رابطه با مشتری های خودشون ایجاد کردن. این رابطه روی اعتماد هست، روی ایمانی هست که واقعا به این شرکت دارند و بنابراین حاضر نیستن اون رو به این سادگی از دست بدن. یعنی اینا مسائلی هست که کمک میکنه به تایوانی ها. الان شرایط سختی هست، اما با شناختی که من در طول سالیان سال هست که اینجا همایش‌های علمی برگزار میکنیم، مراکز تحقیقاتی همکاری میکنیم باشون، برداشتی که من از این مردم داشتم این هست که به این سادگی ها تسلیم نمیشن، گرچه ظاهرا تسلیم شده باشن. ظاهرا به این سادگی ها تسلیم نمیشن، چون مسئله بسیار مهم هست. یعنی من هر چقدر که به شما بگم این مسئله سمی‌کانداکتور چقدر مهم هست، باور کردنش شاید مشکل باشه برای بینندگان شما. و بعد امروز تایوانی ها اندازه این ترانزیستورها رو، یعنی این مدارهای الکتریکی رو بردن پایین تا 5 نانومتر. یک بار دیگه برای بینندگان شما میگم که در این فضا، این رو بگم که در این فضا میلیون ها و حتی میلیاردها مدار الکتریکی قرار دادند و ما داریم از نانو صحبت میکنیم. حالا از اون هم بریم فراتر. تایوانی ها 3 نانومتر هم دسترسی پیدا کردن ساختش رو. از اون هم بریم بالاتر، 1.6 هم همینطور که اون رو قرار هست سال آینده وارد بازار کند. میلیون ها و میلیاردها مدار الکتریکی در یک فضای اتمیک به اصطلاح
فضای بسیار میکروسکوپیک با این کیفیت بالا. بنابراین مصرف انرژی کمتر، اثرگذاری بسیار بالاتر، کیفیت بالاتر، حسابگری های سریعتر، سرعت بالاتر، از هر زاویه که بهش نگاه کنید. یعنی شرکت های بزرگ نمیتونن از تایوان به این سادگی ها بگذرند. این امیدوارم سرتون رو درد نیاورده باشه. نه حالا اگر استفاده پرسشی باشه. کردیم. اصلا خیلی جالبه. نانومتر فکر کنم میشه 100,000 یک میلیونیوم متر، یعنی به مثلا توان 9. بله یعنی یک میلیونیوم میلیمتر یا سانتیمتر، یعنی همچین چیز خیلی کوچیک میشه، یعنی واقعا میکروسکوپیک است. و به هر حال حالا میخوام ببینم که اونجا و بعدش هم این سمی کاندکتور یا همین چیپس هایی که میگن، به چیپس هایی که میگن، اینا در حقیقت مغز سیستم های کامپیوتریه دیگه. یعنی وقتی میگن AI مغزش همین چیپس هاست. و الان توی تایوان چی میگن؟ یعنی راضی هن از این اتفاق، یا اینکه نگرانن، یا اینکه چه افقی میبینن در آیندهشون، در روابطشون با آمریکا یا آینده کشورشون؟ صحبتی میکنن، حرفی میشه؟ روی هم رفته نگران چینی ها نیستن، چون وضع اقتصادی چین خیلی خراب هست. چین یک جورای قربانی پیشرفت سریع خودش شده و بسیاری از شرکت ها هم دارن کشور چین رو ترک میکنن. گفتم قربانی رشد سریع خودش شده به خاطر اینکه توقع مردم هم عوض شده. مردم چین امروز دیگه مردم چین 20 سال پیش نیستن، مصرف کننده شدن، اون قناعت های گذشته رو ندارن، دیگه دوچرخه سوار نیستن، خودرو سوار میشن، دیگه تعطیلات رو به این روستا اون روستا نمیرن، به اروپا سری میزنن. بنابراین قربانی رشد سریع خودش شده، وضع اقتصادی خوبی هم نداره. بنابراین از یک طرف تایوانی ها فکر میکنن که شاید برای ایجاد حواس پرتی چینی ها دست درازی کنن به تایوان، نه اینکه دلیل دیگه که بعید، خودشون هم بعید میدونن این کارو. از اون طرف چین به قدری وضع اقتصادیش خراب هست که دوست نداره ایجاد تنش بکنه. یعنی امروز رئیس جمهور چین متوجه شده که آخرین چیزی رو که به دنبالش هست تنش هست، چون اگر تنشی در منطقه ایجاد بشه مشتریهاش رو از دست میده. به علاوه دوستان تایوان تحریم بر چین خواهند گذاشت. بنابراین حتی اگر وارد تایوان هم بشه، این همه کشوران دوست تایوان چین رو تحریم خواهند کرد. بنابراین چین راحت ورشکست میشه. بنابراین با تایوان نمیشه شوخی کرد. تایوان یک جزیره کوچک هست، اما یک جورایی مثل شیر جلوی همه ایستاده. اینی که واقعا میتونه یک درسی برای ما باشه. شما نگاه کنید، یک جزیره هست با 23 میلیون جمعیت، 23 میلیون جمعیت. از اون طرف فشار رئیس جمهور امریکاست، از این طرف چینی ها هستن. اما ببینید چطوری به خودباوری دست پیدا کردن، خودباوری، روی خودشون حساب میکنن قبل از هر چیز دیگری. بنابراین از یک طرف به اندازه اعتماد در میان دوستان خودشون، مشتری های خودشون ایجاد کردن که میدونن حتی اگر اشغال هم بشن اون مشتری ها انتقام خواهند گرفت. از اون طرف به اندازه پیشرفت کردن، به اندازه پتنت گرفتند یا گواهینامه ثبت اختراع که به این سادگی کسی نمیتونه اونها رو کپی کنه. و بعد درست مانند شرابسازی، درست مانند قالیبافی، شما نیازمند به کارآموزی هستید. یعنی اینکه در آمریکا فکر میکنن خب خوب شد، تایوانی ها آمدند، دیگه ما خودمون میسازیم. نه، شما نیازمند به سالیان سال دارید تا به پای اونها برسید. و بعد در این سالیان سال اونها که به پاشون رسیدید، اونها یه چند سال دیگه جلو افتادن. یعنی مرتب دارن واقعا روی این دانش خودشون حساب میکنن. ببینید، چون واقعا هیچ کشوری در دنیا دوست هیچ کشوری نیست. بارها در برنامه شما در این مورد صحبت کردیم. در مورد ایران خود ما برای نمونه، هیچ نخست وزیری، هیچ رئیس جمهوری عاشق چشم و ابروی ما نیست. ما تنها هستیم و همیشه گفتم چه بهتر، چون ما خودمون رو داریم. و این میتونه واقعا الهام بخش ما باشه که چطور این مردم
هنوز هم به جای که درخواست و التماس کنن یا گدایی کنن، دارن روی این خودشون حساب میکنن و درست مثل یک شطرنج باز. و به اعتقاد من اون چی که در رسانه های امریکایی گفته میشه اونجورها هم واقعیت نداره. یعنی تایوان هنوز محکم هست. تایوان اگر تکنولوژی خودش رو هم منتقل کنه به آریزونا، انقدر در چنته خودش هنوز به اصطلاح دانش داره که میتونه از اونها بهره مند بشه برای حفظ امنیت مردم خودش. و بعد تایوان یک کشور تاریخی هست. میتونم در این زمینم یک چیزی بگم؟ بله من خواستم قبلش بگم که یه چیز کوتاهی. من فکر میکنم، نمیدونم اگه اشتباه گفتم شما درستش کنین، که بعد از جنگ جهانی دوم، زمانی که کمونیست ها تمام چین رو اشغال کردن، یه بخش بزرگی از نخبگان چینی اومدن به تایوان، یعنی اصلا تایوان یه بخش از چین بود، حتی اومدن به تایوان و گفتن اینجا از این به بعد چین هست و این به هر حال این کشور رو ساختن و الان یکی از گرونترین کشورهای دنیاست از نظر ارزش ملک. و بعد هم به هر حال یعنی میخوام بگم که میتونم بگم یه مجموعه از نخبگان چینی اومدن تایوان رو ساختن، تا اونجایی که من میدونم. اگه حالا شما بفرمایید که چطور. دقیقاً همینطور هست. سال 1948 ماوستونگ انقلابش رو به راه میاندازه و چون لای. اما چایشک رئیس جمهور چین تسلیم نمیشه و کنارگیری هم نمیکنه و یک استراتژیست بزرگ هم هست از نظر نظامی، برخلاف ماو. اینجاست که چینی ها وسط هوا و زمین گیر کردن، چون هیچگاه تسلیم نشد. شکست رو قبول نکرد و از چین رفت به این جزیره. بنابراین از اون روز هنوز ادعا میکنن که نه، دولت اصلی ما هستیم. گرچه ما در این جزیره کوچک هستیم، اونها در اون سرزمین بزرگ هستن، در مینلند چاینا، به اصطلاح سرزمین اصلی چین. بنابراین این یک استراتژی بزرگ بود که هیچگاه تسلیم نشد و زمانی که عقب نشینی کردند در مقابل ما، یک عقب نشینی استراتژیک کردند، ثروت زیادی رو با خودش جان چایشک آورد. ثروت بسیار زیادی رو با خودش آورد تا اونجایی که میتونست. و از همه مهمتر این که ماوستونگ در این زمین ها سوادی نداشت و یک دنده هم بود، در حالی که اونها نه. چایشک یک آموزش نظامی داشت، یعنی کار بلد بود، سلبریتی نبود، به کارش وارد بود که میاد اینجا و همونطور که خود شما فرمودید بسیار از آدم حسابیان دنبال اون بودن. این رو هم نباستی فراموش بکنیم که جنایت های زیادی هم کرد زمانی که در اینجا بود، یعنی سختگیری های شدیدی میکرد. اما در هر صورت در حال حاضر تایوان از بزرگترین اقتصادهای دنیاست. راحت میتونه ششمین هفتمین باشه، راحت. سطح زندگی مردم بسیار بالاست. شما در خیابونها فرق نمیبینید. سیستم بهداشتی اونها در دنیا بی‌نظیره یا کم نظیر هست. سیستم بهداشتی اونها واقعا بی‌نظیر یا کم نظیر هست در دنیا. سیستم آموزشی اونها بسیار پیشرفته است و به ویژه روی زبان و روی تاریخ خیلی اصرار دارند. روی تاریخ و روی زبان. و این هم واقعا یادی کنم از خود شما که در طول سالها مرتب به همه ما یادآوری کردید که راز پیروزی ما در پیوند با تاریخ ایران هست و باز تایوان میتونه تایید کننده فرمایشات شما باشه. حالا نباید برای ایران، اما یک کشور دیگه میتونه الهام بخش همه ما باشه که چرا روی تاریخ این همه سرمایه گذاری میکنن و روی زبانشون، چون یک تاریخ حیرت آور دارن. تاریخ اونها دست کمی از تاریخ ما نداره یا دست کمی از تاریخ مصر نداره. و همین زبان نیرومند، این زبان قدرتمند که در دانشگاه ها با این زبان
تحصیل میکنن، در مدارس با این زبان تحصیل میکنن، درست مانند دوستان ما در ژاپن. شما ژاپن هم که تشریف ببرید، در دانشگاه ها به انگلیسی تدریس نمیشه. در دانشگاه ها درس فیزیک، درس بیولوژی، شیمی به زبان ژاپنی تدریس میشه و مرتب برای یافته های علمی واژه های ژاپنی پیدا میکنن یا واژه های چینی پیدا میکنن، چون دستشون باز هست. و خوشبختانه زبان ما هم همین حالت رو داره. و با خودم که داشتم فکر میکردم گفتم شاید بد نباشه این مثال رو بزنم برای شما. ببینید در زبان فارسی شما اگر بخواید در مورد شکست یک رژیم صحبت بکنید، ببینید میتونید از واژه‌های بسیار زیادی استفاده کنید. مثلا میتونید بگید رژیم سرنگون شد، یا رژیم از هم فرو پاشید، فرو پاشیدن، سرنگون شدن، ریزش کردن، شکست خوردن، از پا در آمدن. اما گرچه همه اونها یک منظور رو دارند، اما یک جایگاه یکسانی ندارند. فروپاشی و واژگون شدن یا سرنگون شدن یا ریزش کردن یا شکست خوردن یکی نیستند. بنابراین در مغز شما نیازمند به سیناپس‌های متفاوتی هستید. حالا فرض کنید که زبان شما فقط یکی واژه به شما میداد یا دوتا، شما از همون یکی دوتا استفاده میکردید. اما زمانی که زبان شما مانند زبان چینی یا زبان آلمانی دست شما رو باز میکنه، با این پسوندها و پیشوندها میتونید یک واژه‌های تازه بسازید. به اصطلاح اون قدرت اندیشه سنجشگر شما رو بالا میبره، یعنی حساستر میشید، ظرافت بیشتری در اندیشیدن شما پیدا میشه و این واقعا یکی از مهمترین ویژگی های زبان فارسی است. میتونم یک مثال دیگه برای شما بزنم؟ بله حتما. فقط دکتر جان در تایوان زبانشون، چون من تا اونجایی که میدونستم توی چین 2 تا زبان ماندارین و کنتونیز هست، مثلا تایوان کدوم یکیشه؟ ماندارین صحبت میکنن. ماندارین. بله، تایوانی هم صحبت میکنن. پس تایوانی اصلا یه جور دیگه از فرق داره با این 2 تا. و بسیاری از تایوانی ها فارغ التحصیل ژاپن هستن. بنابراین بسیاری از اونها ژاپنی هم صحبت میکنن. سنتاً برای ادامه تحصیل به ژاپن میرفتند. ژاپن هم تا اینجا 2 ساعت بیشتر راه نیست با هواپیما. ژاپن هم جزیره است مانند تایوان. تا توکیو 2 ساعت و نیم هست، چون ژاپن بلند اینطوریه. تایوان هم این طرف است. بله. تا اون توکیو بخواید برید 2 ساعت و نیم هست، ولی تا ژاپن روی هم رفته بگیم 2 ساعت بیشتر نیست، فاصله کم هست. اما اگر شما به چین برید، چینی ها میفهمن تایوانی هستید و اگر یک چینی وارد تایوان بشه، تایوانی ها میفهمن چینیه. گرچه هر دو به یک زبان صحبت میکنن، گویش های متفاوتی داره. این رو هم بگم که تایوانی ها یک آیدی بهشون میدن، یک کارت شناسایی روش نوشته تایوان. با این میتونن برن به چین، ویزام احتیاج ندارن. اینو نشون میدن فرودگاه، راحت خوش آمدید وارد فرودگاه میشن. اما برای چینی ها امکان آمدن به تایوان وجود نداره، بسیار سخت است. بنابراین وارون است. تایوانی ها راحت میرن. خیلی از دوستان من اونجا اصلا خونه دارن یا برای تعطیلات میرن اونجا، کنار دریا میرن گاه اونجا برمیگردن. اما چینی ها نه، اونها نمیتونن بیان تایوان، احتیاج به ویزا دارن و به این سادگی هم به اونها داده نمیشه. ولی میخواستم بگم که میبینید چرا اینقدر واقعا روی زبان سرمایه گذاری میکنند، در حالی که میتونستن بگن که خب ما داریم سمی کانداکتور میسازیم، بیایم ما فیزیک رو به انگلیسی درس بدیم، راحت‌تر هم هست، این همه واژه اختراع نکنیم. یا در ژاپن بگن بیایم همه رو به انگلیسی درس بدیم. اما خیلی جالب هست. یا بیولوژی، شما تصورشو بکنید برای تمام این واژه‌های ژاپنی پیدا کردن و مردم اونها رو استفاده میکنن و بلافاصله بهش عادت میکنن. و زبان ما هم این قدرت رو داره.
حالا من با یکی از دوستان جوانم در همدان تماس گرفتم، در همدان. وقتی که این سرمایه گذاری تایوانی ها رو دیدم، باور کنید 1 دقیقه بعد به من پاسخ داد، شاید هم کمتر از 1 دقیقه. گفتم میشه لطفاً برای من چند واژه که مشابه به خوشبختی هستن پیدا کنی؟ خوشبختی. باور کنید حتی 30 ثانیه هم نشد، زیر 1 دقیقه برای من اینها رو نوشت: بهروزی، بختیاری، کامبختی، پیروزی، فرازبختی، نیکبختی و نوشبختی. اصلا فوق‌العاده است، در حالی که هر کدوم جایگاه خودش رو داره. ببینید مثلا بهروزی با اون پیشوند به هست دیگه، بهروز، در مقابل نوش بخت، اصلا به قدری زیبا هستن، جایگاه خودشون رو دارن. یا ببینید بعد از همین دوستم در همدان گفتم خیلی خوب، میخواستم دوباره امتحان کنم، بسیار جوان هم هست. در مورد بخشندگی گفتم چند تا واژه در مورد بخشندگی: فراخ دستی، گشاد دستی، دهشمندی، باران، دریادلی. بله بله هنوز هم میشه. درسته. یعنی ببینید بعد این قدرت زبان هست که شما مرتب با گذشته این پیوند خودتون رو حفظ میکنید و به همین دلیل میتونید آینده رو بسازید. بنابراین این امیدوارم درسی بشه برای اونهایی که دشمن تاریخ ایران هستند یا اشتباه متوجه شدن، که فکر میکنن تاریخ یعنی عقب افتادگی. از تایوان یاد بگیرید، از ژاپن یاد بگیرید. ببینید یک کشور 23 میلیونی روی همین تاریخ هست که سرمایه گذاری کرده و به همین دلیل خودفروش هم نیستن. ببینید یک جمعیت کم هستی که میتونن بگن میشه لطفاً به ما بیشتر کلی پول به ما بدید، همه رو دو دستی تقدیم شما میکنیم. با آقای ترامپ بگن یه کمی بیشتر رقم رو یه صفر بگذارید جلوش، همه چیز تقدیم به شما. شما امکان نداره 1 نفر رو پیدا کنید، 1 نفر رو اینجا پیدا بکنید، همه دغدغه میهن رو دارن. بله همین دیگه. بله خیلی عالی، مرسی، سپاسگزارم ازتون دکتر جان. و خب پس ما شما رو کی میبینیم اینجا در آمریکا؟ من فردا دیگه، خب بسیار عالی. فردا. بله. ببینید اینم واسه جوانان ایران بگم که یادتون باشه اینها موفق شدن که در یک فضای میکروسکوپی میلیاردها مدار الکتریکی ایجاد کنن. واقعا میلیاردها نه میلیون ها، میلیاردها مدار الکتریکی در یک فضای میکروسکوپی، و این رو میفروشن به شرکت های بزرگ و شرکت های بزرگ به خاطر کوچک شدنش انرژی کمتری مصرف میکنند. سرعت اینها به مراتب بالاتر هست، کیفیت اون بالاتر هست، اما از آ تا زد داره. یعنی کار یک اتاق و یک پژوهشگر نیست، یک شهر واقعا در کار هستن. و این که باز هم یادآوری کنم که اگر حتی همه چیز هم به ضرر تایوانی ها تموم بشه، روی یک چیز دیگه هم سرمایه گذاری کردن: نام خوشنامی. بنابراین حتی اگر در امریکا ساخته بشه، به احتمال بسیار بالا بسیاری از مشتری ها خواهند گفت نه، من همون چیپس تایوانی ها رو میخوام. خوشنامی، نام خوش از خودشون به جا گذاشتن. بفرمایید. چون همون دیگه، به خاطر اینکه کیفیت کارشون بالاست. و حالا تازه این چیزی هم که قراره تو آمریکا بسازن، باز تایوانی ها دارن میسازن. یعنی کار به جایی رسیده که تکنولوژی که از خود آمریکا رفته به اونجا رو دیگه الان خودشون ندارن. بعد از مثلا چند دهه کاملا در دست اوناست و حالا چه قراردادهای چه مسائلی پشت پرده داره در جریان هستش که اینا موافقت کردن، یه جورایی لطف کردن که بیارن اینو در آمریکا هم تولید بکنن و این تکنولوژی رو برگردونن با آمریکا به نوعی. خیلی ممنون، سپاسگزارم ازتون دکتر جان بابت فرصتی که گذاشتین، استفاده کردیم و اگر سخن پایانی دارین گوش میکنیم. نه ممنون. توی راه که می آمدم هتل که در خدمت شما باشم، 1-2 فیلم گرفتم. اگه دوست داشتید اون رو با بینندگان شما ببینند تایپ چه شکلی. بله خیلی هم گرون هست اونجا، درسته؟ خیلی من شنیدم وحشتناک گرون قیمت هست. قیمت مثلا آپارتمان یا زمین که اصلا دیگه فکر نمی‌کنم گیر بیاد، همش برد شده دیگه. بله همه پر شده. بله
اوکی، خیلی ممنون. حتما بفرستیم ممنونم. میذاریم تو برنامه. سپاسگزارم. فرستادم براتون. بله سپاسگزارم. چقدر خوشحال شدم که تونستم از اینجام در خدمت شما مرسی، باشم. ما هم همچنین خوشحال گرامی. شدیم. خیلی ممنون هستم. متشکرم. امید دیدار. سپاسگزار. با امید دیدار. بدرود.